سلام، خیلی خوش اومدی به این ویدیو. امروز میخوایم با هم کهکشان بکشیم. از هر آب رنگی که داری میتونی استفاده کنی. قبل از شروع کار دور تا دور مقوات رو با چسب کاغذی خوب بپوشون. اول باید با اسپری آبی یا یه قلموی پهن سطح کارت رو کامل خیس کنی. حالا از کمرنگ ترین رنگ شروع کن و دقیقاً همینطوری که میبینی همینقدر نامنظم از وسط کار شروع کن به رنگ گذاشتن. حالا قلمو رو کامل میشوریم و میریم رنگ بنفش رو برمیداریم. رنگ بنفش هم مثل رنگ صورتی باید خیلی نامنظم بذاریم، فقط دقت کن که کامل رنگ صورتی رو از بین نبری و یه جوری پخشش کنی که هر چقدر به رنگ صورتی نزدیکتر میشه میزانش کمتر بشه. همینطور ترکیب رنگ ها رو ادامه میدیم و میریم سراغ رنگ آبی. فقط دقت کن که رنگ ها باید یه هماهنگی خیلی خوشگل داشته باشن، یعنی مثلا رنگ آبی رو یهو وسط ول نکن، سعی کن که کم کم به سمت بنفش و صورتی بیاریش که هارمونی خیلی خوشگلی ایجاد کنه. برای ایجاد هماهنگی من چند تا ضربه خیلی کوچیک با رنگ صورتی بین رنگ‌های تیره هم میذارم. و در آخر میریم سراغ تیره ترین رنگ و به میزان کمتر از رنگ‌های قبلی استفادهش میکنیم. گوشه های کار رو تا میتونی تیره کن، خیلی خوشگل ترش میکنه. با قلمو میزان زیادی آب بردار به طوری که راحت چکه کنه و اینجوری روی کار پخشش کن. باعث میشه که رنگ‌ها یکم خودشون رو جمع کنن و افکت بامزه تری بگیره. از اونجایی که خیلی حوصله ندارم صبر کنم خودش خشک شه، با سشوار کار راحت میکنم. حالا برای گذاشتن ستاره هاش به گواش احتیاج داریم، چون که سفیدی خود آبرنگ او غلظت بالا رو نداره و ستاره ها خودشون رو نمیتونن خوب نشون بدن. اولش اومدم با قلمو خیلی دونه دونه و ریز ریز ستاره ها رو بذارم، ولی به این نتیجه رسیدم که خب خیلی کار سخت و طاقت فرساییه، پس بیخیالش، بیا از مسواک استفاده کنیم. مسواک هم که انگار از دهن شرک کشیدیم بیرون. یکم خیسش میکنی و به صورت ضربه‌ای یک کوچولو از رنگ رو برمیداریم. حالا چکش میکنیم ببینیم خوب میپاشه یا نه. شروع میکنیم به پاشیدن رنگ ها و بله این اتفاق میفته، خیلی شیک و زیبا. حالا چیکارش کنیم؟ تا خشک نشده سریع با دستمال کاغذی رنگ رو برمیداریم. حالا یکم هم اومدم انگشتم رو خیس کنم بکشم رو شاید پاک شه، دیدم که رنگای زیری رو هم داره بر میداره و کلا خرابکاری میکنه، پس بیخیالش شدم. حالا این دفعه قبل از شروع خوب بتکونش که دوباره این اتفاق نیفته و مطمئن بشی که رنگ اضافهش کامل گرفته شده. دیگه اینجا همه ستاره هاشو پاشیدم و تا منتظر بودم که کامل خشک شه که چسباشو جدا کنم، گفتم بیا یه ذره امتحان کنم ببینم اگه سفید بودم چه شکلی میشدم و یه کوچولو خرابکاری کردم حقیقتاً. خب خدا رو شکر تا رنگا تموم نشدن کارمون خشک شد و خیلی آروم چسبشو جدا میکنیم. من اینجا از دفتر معمولی آبرنگ استفاده کردم و تو هم اگه میخوای از این نمونه دفترها استفاده کنی باید به این نکته توجه کنی. دو طرف مقوات رو چک کن که حتما دو سمتش بافت داشته باشه، مخصوصا پشتش، چون یک سری از دفترهای آبرنگ هستن که پشتشون کاملا صافه و متاسفانه اصلا کیفیت خوبی ندارن. این اولین ویدیوی من توی یوتیوب. اگر به نقاشی علاقه داری خوشحال میشم سابسکرایب کنی و با من همراه باشی.